باز یک موضوع اعظم پربحث در مطبوعات روسیه و شبکه‌های اجتماعی ویدیوی زنوزنی یک جوان توجک با یک جوان شهر اکاترینبورگ روسیه شده است. این جوان روس جوان توجک را به ازور محبت به خواهر 15 ساله و هنوز مکتب خونش گناهکار میکند. برخی در پشت این ماجرا تنها یک قصه عشقی و کوشش به دختر روس اظهار محبت کردن یک جوان مهاجر را میبینند، ولی گروه دیگر جوان توجک را به قصد به دام خود درآوردن و به حرکت‌های شعبانه و تا به علاقه جنسی وادار کردن یک دختر نابالغ عیبدار میکنند. به این ماجرا بالاخره پلیس نیز توجه کرد. در پلیس شهر اکاترینبورگ روز 20 اکتبر سال 2022 به خبرگزاری ریا نووستی گفتند پلیس این حادثه را تحقیق میکند. قبلا یگان گزارش درباره این مناقشه به دست پلیس نرسیده بود. خبر نشر شده در شعبه پلیس رقم 4 ثبت شده و در رابطه با این حادثه چاره‌بینی‌های سنجشی گذرانده میشوند. قضیه تحت نظارت شخصی رهبران این شعبه پلیس قرار دارد، گفته است نماینده پلیس اکاترینبورگ به ریا نووستی. روز 19 اکتبر تلگرام کانال مش ویدیو لحظه زنوزنی دو جوان در اکاترینبورگ و همچنین پاره‌های مکاتبه عاشقانه یک جوان توجک با یک دختر را نشر کرد و خبر داد که سبب زنوزنی به یک دختر 15 ساله مکتب خان مکاتبه عاشقانه آراستن یک جوان 23 ساله از تاجیکستان شده است. در مکاتبه دیده می شود که دختر پیشنهادهای جوان برای ملاقات و یک بوسه را رد کرده می پرسد که این جوان رقم او را از کجا یافته است. این مکاتبه تصادفاً به چشم برادر کلونی دختر نورس می افتد و او به کوشش از راه زدن و به علاقه جنسی وادار کردن خواهر نابالغش عیبدار کرده او را بر ازبار دعوت کرده است. جوان تاجیک امروی دوستانش به این ملاقات می آید و گپ بین او و برادر آن دختر می گریزد و رزبار منجر به زنوزنی می شود که در نتیجه آن برادر از پشت خواهرش برخواسته جراحت برداشته به بیمارستان می افتد. ولی برخلاف ادعای برخی رسانه‌های روسیه که می نویسند که گویا جوان توجک امروی دوستانش یک جویه آن ساکن اکاترینبورگ را زدن، در ویدیو دیده می شود که رزبار بین آنها مردانه یعنی یک به یک و بدون دخالت دیگران صورت گرفته است. در همین حال رهبر جمعیت تاجیکان ولایت سوردلوفسک فرخ میرزویف در مصاحبه با نشریه محلی اورارو گفت جمعیت تاجیکان به مقامات حفظ حقوق برای حل این مناقشه تمام مساعدت را خواهد کرد و همزمان رفتار آن جوان تاجیک را بر اساس عادت‌ها و ارزش‌های اخلاقی تاجیکی نیز محاکمه خواهند کرد. ما چنین رفتار را محکوم می‌کنیم، به خصوص وقتی که این به ناموس دختر ربط دارد. جمعیت تاجیکان به مقامات حفظ حقوق تمام مساعدت و کمک را خواهند کرد و اگر اثبات شود که او گناهکار است یگان کس این جوان را پشتیبانی نخواهد کرد، اصرار داشته است رهبر جمعیت تاجیکان ولایت سوردلوفسک. ولی او افزوده است که برای رسیدن به عدالت باید هر دو طرف را گوش کرد. ما میخواهیم هم با والدان دختر صحبت کنیم و نظر آنها را نیز شنویم. ما تیاریم هموطن خود را هم شنویم. مسئله خیلی اساس است و اگر گناه این جوان اثبات شود وی باید به جوابگری کشیده شود، هم طبق قانون و هم طبق عنعنه‌های ملی ما. ولی اگر جوان را تهمت زده باشند پس باید طرف دیگر این مناقشه به جوابگری کشانده شود. خلاصه کرده است